شاید وقتی کلمه مد و فشن ژاپن به زبون میاد، فکرتون به سمت کیمونو و لباس‌های سنتی این کشور بره. ولی ژاپن از کشورهاییه که در دنیای مد حرفای زیادی برای گفتن داره، به طوری که استایل‌ها و خورده فرهنگ‌های زیادی از ژاپن وارد مد و فشن غرب شده. از سال 1945 نوجوان‌های ژاپنی با پوشیدن ترکیب‌هایی از لباس‌های ژاپنی و غربی باعث محبوبیت این نوع ترکیب پوشش در خیابون‌ها شدن. نوعی فشن به اسم هاراجوکو که شامل لباس‌های خاص و رنگارنگ می‌شد. این فشن نوعی اعتراض به قانون و چارچوب‌های سختگیرانه ژاپن بود. اینفلوئنسرها اشخاصی هستند که قادر به تحت تاثیر قرار دادن تصمیم‌های دیگران درباره خرید کردن، زندگی کردن و موارد دیگه هستند. این تاثیر زیاد رو مدیون جایگاه اجتماعی، دانششون و یا رابطه خاصشون با طرفداراشون هستند. در حال حاضر مثل همه کشورهای دنیا، ژاپنی‌ها هم با دنبال کردن اینفلوئنسرهای ژاپنی در شبکه‌های مجازی از استایل‌ها و خورده فرهنگ‌های جدید باخبر میشن و با خریدن محصولات و لباس‌های الهام گرفته شده از اینفلوئنسرها باعث پیشرفت مد و فشن این کشور میشن. سایت و مجله ژاپنی فشن اسنپ 5 چهره فشن رو معرفی کرده که نوع لباس پوشیدن اونها بین نوجوان‌های ژاپنی محبوب شده و نوع خاص استایل اونا مورد توجه برندهای بزرگ قرار گرفته. اما قبل از اینکه ویدیو رو شروع کنیم، لطفاً اگر از محتوای ما خوشتون اومد و خواستین ویدیوهای بیشتری در این باره ببینین، کانال یوتیوب ما رو سابسکرایب و این ویدیو رو لایک بکنین. نفر اول، نائنانو. علایق یا کینیکو، نوع گوشت کباب شده، و اسنورلاکس، یکی از گونه‌های پوکیمون. برندهای مورد علاقه، مریجنی، اسلوای. قانون استایلش، لباس‌هایی رو بپوش که قد رو بلندتر و اندام رو باریک‌تر نشون میدن. نائنانو یک اینفلوئنسر یا شخص تاثیرگذار 19 ساله است که بین دانش آموزان نوجوان به عنوان دختری که در عکس و سلفی گرفتن ماهره معروفه. نائنانو در برنامه تیک تاک فعالیت داره و کتابی به اسم نائنانو نوهون در می سال 2020 منتشر کرد. نائنانو یکی از اینفلوئنسرهای برتر کمپانی گروف هست و در موزیک ویدیو و مجله‌های زیادی ظاهر شده. جولای سال 2019 فعالیت در کانال یوتیوبش رو شروع کرد و الان با 77 ویدیو 581,000 مشترک یا سابسکرایبر داره. چهره دوم، مینامی لیلا. علایق، انیمه، دویدن و رقصیدن. برندهای مورد علاقه، دیزل، موسی، پرورس، توگا. قانون استایلش، نسبت به اکسسوری های روزانه سختگیر باش. اندازه، حجم و قد لباس ها خیلی مهم هستن و مطمئن بشو که استایلت رو یک کمی با عناصر دخترونه ترکیب میکنی. لیلا مینامی مدل 20 ساله‌ای که در خیلی از موارد نفر اوله و در سال 2019 به نسل جدید اجتماع خلاق الگریونی پیوست و به عنوان یک مدل ویژوال در نمایشگاه‌های مونی سان لوران و هیستری گلمر انتخاب شد. لیلا درباره کارش با این نمایشگاه‌ها گفت: از کار کردن با برندی مثل YSL خیلی مفتخرم و امیدوارم امسال باز هم با برندهای بزرگ دیگه‌ای همکاری بکنم. لیلا مینامی در شنا کردن ماهر و به عنوان مدل فعالیت میکنه. لیلا در زمینه‌های مدل مو و مدل آرایش فعاله و در تبلیغ ژاپنی گوشی سامسونگ S9 و S9 پلاس ظاهر شد. جالبه که بدونید لیلا مینامی ایرانی ژاپنی هست. چهره سوم، تشیما. علایق، بازی‌های کامپیوتری. برند مورد علاقه، ایریکا مزون. قانون استایلش، لباس‌هایی که می‌خوای بپوشی رو هر طوری که دلت می‌خواد بپوش. تشیما 22 ساله گیمری که در کنار هم گذاشتن و ترکیب کردن آیتم‌های مختلف به لباس با استعداده. به گفته خود تشیما، اون می‌خواد یک روز خوش لباس‌ترین گیمر دنیا باشه. از اونجایی که ارتباط بین بازی‌های کامپیوتری و فشن و مد زیاد شده، به نظر می‌رسه که فعالیت‌های تشیما توجه زیادی رو جلب می‌کنه. تشیما دو کانال یوتیوب داره که یکی درباره فشن فعالیت میکنه و دیگری درباره بازی‌های کامپیوتری. چهره چهارم، موراهاما هاروکا. علایق، بازی‌های کامپیوتری، رفتن به فستیوال‌ها و اجراهای زنده. برند مورد علاقه، پاریسی. قانون استایلش، پنهون کردن پیچیدگی
در عین کژوال بودن. موراهامای 22 ساله با امضای شخصیش که موهای کوتاهشن و طرز لباس پوشیدن آسون و هر روز و ریلکسش محبوبیت زیادی رو بین نوجوانها به دست آورده. موراهاما در اینستاگرام فعاله و اخیراً در فیلم کوتاهی به نام خیلی نزدیک ولی دور که به مناسبت 10 ساله شدن برند محصولات موی لورتا بود ایفای نقش کرد. موراهاما یکی از اینفلوئنسرهای کمپانی گروف است. اون برنده جایزه بزرگ 5 مدل مجله مر شد و فوریه سال 2020 در کانال یوتیوبش شروع به فعالیت کرد. چهره 5، تایکی و نووا. تایکی، علایق نگاه کردن به آدم ها، ذخیره کردن زمان. برند های مورد علاقه گوچی، پرادا، ریک اوونز. قانون استایلش، اونقدر جذاب لباس بپوش که مردم ازت بپرسن این لباس از چه برندیه. نووا، علایق بازی های کامپیوتری، تلویزیون نگاه کردن. برند های مورد علاقه به طرح بیشتر از برند اهمیت میده. قانون استایلش، هر چیزی دلت میخواد بپوش، نگاه مردم برا مهم نیست. تایکی 33 ساله و نووا 30 ساله زوجی که به عنوان دیجی و مدل فعالیت میکنن. اونا فقط به ست‌های پاروکو یا پرلوک با ترکیب برندهای سطح بالا خودشون رو محدود نکردن و طوری لباس می‌پوشن که مرتبط بودنشون رو با هماهنگ کردن آیتم‌های مختلف به عنوان یک زوج رو مشخص می‌کنن. تایکی و نووا خارج از ژاپن هم فعالیت می‌کنن، مثل حضورشون در هفته مد میلان در پاییز سال 2020. تایکی و نووا فعالیت‌های هنری خودشون رو با اسم نوف شروع کردن و همچنین میخوان که فعالیت‌های شبیه تایکی نووا پروژکت رو گسترش بدن تا فعالیت‌های روزانه خودشون رو با طراحی‌ها و مانگاهای مختلف با طرفداراشون به اشتراک بذارن، برای اینکه خودشون رو همونطوری که هستن بشناسن. تایکی و نووا تصمیم دارن امسال کارهایی رو در کنار فشن انجام بدن، مثل کانال یوتیوبشون که 1 جولای 2020 ساخته شد و از اون موقع فقط با 14 ویدیو 41.7 هزار سابسکرایبر یا مشترک به دست آورده. ممنونیم از اینکه تا اینجای ویدیو با ما همراه بودید و امیدواریم که لذت برده باشید. برای دیدن ویدیوهای بیشتر سابسکرایب کنید.